مامورای اداره تامینات چند هفته اطراف قنات امین‌آباد گشت می‌زدند و همه رفت آمدها رو بررسی می‌کردند تا شاید سرنخی از قاتل سریالی پیدا کنند. قاتلی که دلهوری زیادی به دل تهرانی‌ها انداخته بود. مامورها آدمای زیادی رو سوال و جواب می‌کردند که یه بار به این آقای بامیه فروش مشکوک میشن. مردی که یه سینی پر از بامیه توی دستش و با یه دست دیگهش یه پیت حلبی داشت که به سمت قنات میرفت. مامورا وقتی از این سوال میپرسیدن خیلی خونسرد به سوال جواب میداد. مامورها وقتی در پیت حلبی رو که باز میکنن میفهمن که قاتل سریالی 33 نوجوان رو پیدا کردن. قاتلی که جنایتاش رو از بغداد شروع میکنه و تا تهران ادامه میده. با ما همراه باشید که با پیچیده‌ترین و اولین قاتل سریالی ایران آشنا بشیم. Let's do this. روش کارش این بوده که بچه ها و نوجوانا رو گول میزده و بهشون تجاوز میکرده و بعد از اینکه کارش باهاشون تمام میشده سر همشون میبریده و جسدشون رو توی قنات چاه و رودخونا مینداخته تا اثری ازشون باقی نمونه. 10 دی ماه 1312. 10 دی ماه 1312 یکی از پیچیده‌ترین و مرموزترین پرونده های جنایی ایران تشکیل میشه. زمانی که یه مرد به اسم نصرالله زمانی که داشته توی بیابونای شترخان در اطراف تهران قدم میزده یه جسد پسر بی سر پیدا میکنه و با ترس و وحشتی که داشته میره سمت مامورای امنیتی اون زمان و به مامورا گزارش جسد رو میده. مامورا وقتی که بالای جسد میرسن شروع میکنن به گشت و گذار و جستجو توی همون محدوده که ببینن قاتل کی بوده. چیزی طول نمیکشه که چند روز بعد یه جسد پسر نوجوان در اطراف تهران اون هم در جنوب باز بدون سر پیدا میشه و خبر این جسد کم کم بین مردم تهران پخش میشه و ترس و دلهوری که بین مردم پیش میاد همه وحشت میکنه. سردار تیمورخان مفتش رسما این پرونده جنایی رو گردن میگیره و در اولین مأموریتش به مامورهای امنیتی دستور میده که اطراف تمام قنات‌ها، چاه‌ها و رودخانه‌های اطراف تهران رو بگردن و اگر موردی پیدا کردن به تیم جستجوی خودشون گزارش بدن. حدود 2 ماه و نیم تمام مامورهای امنیتی تهران شروع به گشتن میکنن که 5 جسد دیگه هم در اطراف جنوب تهران پیدا میکنن. تمام این جسدها نقطه مشترکی که داشتن همشون زیر سن قانونی بودن، یعنی زیر 18 سال و هیچ کدومشون یک سر هم نداشتن و این موضوع تمام دستگاه دولت و کشور رو توی نگرانی میبره که سریعتر این قاتل سریالی رو پیدا بکنه. اون زمان همه مردم تهران ترسیده بودن و از خونه هاشون به طور تنهایی بیرون نمی اومدن و حتی به بچه هاشون دستور داده بودن که بدون اجازه از خونه ها بیرون نرن و توی کوچه های خلوت بازی نکنن. ولی اون زمان اگر تو همه محفلا و جمع خانوادگی میرفتی همه درباره این قاتل سریالی پچ پچ میکردن و همه یه سری صحبت ها راجعش انجام میدادن. یه گزارشی که پزشکی قانونی اون زمان گزارش میده این بوده که قبل از کشته شدن همه نوجوانا بهشون تجاوز شده بوده و بعدش سر همشون بریده میشه. مامورای اداره تامینات چندین هفته تمام چاه‌های اطراف قنات امین‌آباد و در قلعه دولت‌آباد رو میگردن و یه روز مامورا یه مرد بامیه فروش میبینن که حسابی بهش مشکوک میشن. مامورا وقتی این مرد میبینن حسابی بازرسیش میکنن و توی وسایلش یه پیرن خونی و یه چاقو با دسته فلز پیدا میکنن و این مرد رو سریع به اداره تامینات
و بعدش زندان منتقل میکنه. در بازجویی ها سریع اعتراف میکنه که تمام این قتل‌ها کار خودش بوده و قاتل مردی بوده به اسم علی اصغر بروجردی که صبح‌ها و عصرها توی کوچه‌های خلوت دنبال تومه‌هاش میگشته که بهشون تجاوز کنه. علی اصغر در سال 1272 در بروجرد به دنیا میاد، ولی بعضی جاها بعضی روایت ها هست که میگن علی اصغر در منطقه اودلاجان تهران به دنیا آمده. او در سن 14 سالگی اولین حبسش رو میکشه و به این دلیل بوده که توی اون سن به بچهای کوچکتر از خودش آزار و اذیت میکرده و تمام والدین وقتی میدیدن که سنش کم بوده به این دلیل شکایت خودشون پس میگرفتن و علی اصغر رو از زندان آزاد میکردن. شاید پیش خودت فکر کنی که پس چجوری میشه علی اصغر سر از بغداد و عراق در میاره؟ علی اصغر توی یه خانواده به دنیا میاد که همه اون خانواده رو بدنام میدونستن، چون تمام اون خانواده اهل دزدی، راهزنی و چندین قتل و دعوای شدید سابقه داشتن. در بزرگش زلفعلی راهزنی بوده که توی مناطق ملایر، عراق و بروجرد راهزنی میکرده و به کاروانها حمله و دستبرد میزده. پدرش هم علی میرزا یه راهزن و قاتل بوده که توی یه سری از روایت ها میگن که وقتی به یه کاروان حمله میکنه حدود 40 نفر از اون کاروان رو میکشه و همشون رو درجا میسوزونه. وضع پدر علی اصغر همینجور ادامه پیدا میکرده که یه روز تحت تعقیب پلیس قرار میگیره و از دست پلیس ها فرار میکنه و میره به سمت بغداد و عراق و اینجور شهرها و در کنار خودش همسر و 3 فرزندش هم با خودش میبره و اینجوری میشه که علی اصغر یا همون اصغر قاتل داستان ما سر از بغداد در میاره. ولی این هنوز اول ماجراه. روایت خیلی مرموزی هم هست که مادر علی اصغر میگه که پدرش سرباز بوده و توی جنگ کشته شده و هیچ خبری از دزدی و راهزنی و قتل و غارت نبوده و تمام این چیزایی که توی روزنامه‌ها نوشتن همش شایعه و خبر زرد. بغداد برادر علی اصغر یه کار را میندازه و علی اصغر هم پیش داداشش شروع به کار میکنه، ولی بعد از چند ماه علی اصغر از داداشش جدا میشه و شروع به فروختن آجیل و شکلات و آب نبات میکنه. او به بهانه فروش آجیل و شکلات به بچه‌ها تجاوز میکره که یه روز یکی از بچه‌ها از دست علی اصغر فرار میکنه و تمام ماجرا رو برای خانواده‌اش توضیح میده. خانواده اون بچه هم وقتی متوجه میشن که داستان از این قراره به مأموری امنیتی بغداد شکایت میکنن و علی اصغر رو به زندان بغداد میندازن. محکمه بغداد وقتی علی اصغر رو دستگیر میکنن میفهمن که او به 5 بچه دیگه هم تجاوز کرده بوده که به 9 سال حبس محکومش میکنن، یعنی از سن 18 سالگی تا 27 سالگی توی زندان بغداد زندگی میکرد. اینجا یه نویسنده هست به اسم جعفری شهری که توی کتاب تهران قدیم راجع به علی اصغر و اعترافات و داستان زندگیش چند صفحه برای ما مطالب نوشته که یکی از اعترافاتش رو میخوایم با هم مرور کنیم. علی اصغر اعتراف میکنه که یه شب یه شاگرد نجار به اسم حسن رو فریب داده و با 5 نفر دیگه بهش تجاوز کردن. به همین دلیل 2 سال حبس کشیده بوده و بعد از آزادی از طرف محکمه تحت نظر پلیس بوده و هر شب پلیسا در خونش می اومدن و برای بودن یا نبودنش داخل خونه اونو کنترل میکردن. برای همین تصمیم گرفت که از این بعد به هر پسری که بخواد تجاوز بکنه
اونو به قتل برسونه. اینجا بوده که علیاصغر بعد از 11 سال زندان بودن تصمیم میگیره که روش کارش رو عوض بکنه. تصمیم میگیره که وقتی به بچه‌ها و کودک‌ها و نوجوان‌ها تجاوز میکنه سرشون رو قطع کنه که راهی برای خبررسانی و در رفتن نداشته باشه که کسی سر از کارش در نیاره. اصغر قاتل بین سالهای 1301 تا 1312 حدود 25 کودک رو توی بغداد میکشه و سر همشون رو قطع میکنه و این جزو اولین سابقه قتلاش توی بغداد به حساب میاد. در کتاب تهران قدیم اصغر قاتل اعتراف میکنه که در بغداد 25 پسر رو سر بریده، اغلب جنازه ها رو در شط عراق غرق کرده و برخی رو هم به قدری ماهر شده بوده که پس از سر بریدنشون نمیذاشته هیچ آثاری ازشون باقی بمونه. ولی آخرین بچه رو که میخواسته بکشه یک بچه دیگه، یک کودک دیگه هم همون قسمت اون کار علیاصغر رو میبینه و به طرف شط میدوه. علیاصغر وقتی این اتفاق میبینه سریع به سمت ایران فرار میکنه که دست مأمور بغداد نیفته چون در جا میکشتنش. پاییز 1312 علیاصغر وارد تهران میشه و توی یک کاروانسرا ساکن میشه و شروع به فروختن آجیل و شکلات میکنه، ولی هنوز دست از اون کاری که توی بغداد انجام میداده بر نداشته. ساعت 11 روز پنجشنبه 10 اسفند 1312 علیاصغر رو دستگیر میکنن چون که یه جسد بچه رو توی رودخونه در نزدیکی امین‌آباد پیدا میکنه. سردار تیمورخان علیاصغر رو سریع دستگیر میکنه و او رو به اداره تأمینات و بلافاصله به زندان تهران منتقل میکنه. علیاصغر اعتراف میکنه که توی این سالها 33 فرار کودک رو کشته بوده که 25 تاش رو توی بغداد و 8 تاش رو توی تهران انجام داده بوده. بعد از 3 ماه و 4 روز حبس در زندان در تاریخ 15 خرداد 1313 در دادگاه تهران محکوم به اعدام میشه و وقت قاضی از اصغر قاتل میپرسه که وقتی میدونی آخر عاقبت کارت اعدام هست باز هم دوست داری کارت انجام بدی؟ علیاصغر هم در جواب به قاضی میگه من مشکل ندارم، هرچی خدا نوشته همون درسته. اصغر قاتل یه روز میگه که داشته تمام مجهول حالها رو میکشته و جواب این کاراش باید اعدام باشه و با صدای بلند بلا فاصله میخنده که همین حرکت و حرفش باعث میشه تیتر خبری و روزنامه‌های اون زمان تهران بشه. جعفر شهری در کتاب تهران قدیم نوشته که اصغر در کمال خونسردی به پای دار میاد، از 4 پایه بالا میره، طناب رو میبوسه و میندازه دور گردنش. به قدری خونسرد و مسلط به حالش بوده که وقتی میبینه بچه نزدیک به چوبه دار بهش میخنده و زبان درازی میکنه و شکلی در میاره بهش میگه حیف که آزاد نیستم و یعنی میدیدی که چطور روده هات رو دور فلانم میپیچیدم و روت رو کم میکردم. من که اصغر قاتل اصلا انتظار اینو نداشته اونو در سحرگاه 16 تیر ماه 1313 در میدان توپخانه یا میدان امام خمینی الان اعدام میکنن و حدود 3 سال روی چوبه دار در حالت اعدام بوده. اصغر قاتل رو برعکس اعدام میکنن و پاهاشو با طناب به چوبه دار آویزون میکنن و گردن سرش رو به یه طناب که این طناب منتهی به یه سنگ بزرگ بوده توی میدون توپخانه رها میکنن. وقتی رضا شاه این داستان این خبر از مأمورا میشنوه دستور میده که اصغر قاتل رو باز بکنن و بیارن پیشش که باهاش صحبت کنه و ببینه داستان از چه قرار بوده. رضا شاه میپرسه
چرا آدم ها رو میکشتی؟ اسقر قاتل جواب میده که اونا فاسد بودن. رضا شاه میگه چرا داخل ایران کشتی؟ مگه فقط داخل ایران فاسد بودن؟ جای دیگه فاسد نداشتیم؟ اسقر قاتل میگه توی بغداد هم همین کارو کرده، توی تهران هم همین کارو میکنه. رضا شاه میپرسه که دلیل کارا چی بوده؟ چرا این قتل رو انجام دادی؟ اسقر قاتل در جواب به رضا شاه میگه این بچه ها همه لواطکار بودن و باید مجازات بشن. و در جواب به رضا شاه میگه قربان، برای اینکه برای من مسلمه و محقق بشه که این اطفال لواطکارن، این آزمایش رو میکردم که بعداً با اطمینان خاطر سرشون رو کف دستشون بذارم، چون نمیخواستم در مملکتی که اعلیحضرت شاهی میکنن یه نفر لواطکار وجود داشته باشه. رضا شاه هم وقتی میبینه که اسقر قاتل داره اینجوری حرف میزنه و از کرده خودش پشیمون نیست، با عصبانیت و خشمی که اون موقع داشته به مأمور دولت میگه که این پسورد از جلوی من جمع کنید و سریعا باید اعدامش کنید. یه سری روایت هم هست که چندان اعتباری نداره، ولی همین روایت ها و حرف ها و این داستان ها باعث میشه که بفهمیم چه کسی توی اون سالها یه مردم شهر رو ترسانده بوده، جوری که کسی جرئت نمی‌کرده بعد از تاریکی شب پا توی کوچه‌های خلوت تهران بذاره. مرسی که از اینکه کار ویدیو رو تماشا کردین. نظراتتون رو توی کامنت ها راجع به اسقر قاتل بنویسین که با هم این پرونده جنایی رو بررسی کنیم و با هم یه ذره راجع بهش گپ و گفت کنیم. لایک کامنت یادت نره، چون که بهمون خیلی انرژی میدی و مرسی بابت همه چیز. پیس اوت.